مسئولان در لوای دوم قلوردوی 209 شاهین در جوزجان میگویند با کنترل این ولایت از غارت و انتقال وسایل، تجهیزات و امکانات نظامی جلوگیری کردند. و گفته مسئولان در لوای دوم قلوردوی 209 شاهین در حال حاضر بیش از 250 ارادرینجر در اختیار نیروهای امارت اسلامی قرار دارد و از آن برای تامین امنیت مرکز و ولسوالی های این ولایت کار میگیرند. کسانی که تبلیغات کرده شروع کردن و دیگه مملکت کشور بردن و اینا همه ایشان دروغ است، همه ایشان اینجا موجود است. شماری از نیروهای امارت اسلامی در جوزجان میگویند برای حفظ منافع ملی، آبرو و عزت مردم روی کار آمدند و جهت حفاظت و پاسداری از آن از هیچ تلاش دریغ نمی‌ورزند. و گفته آنها هیچ فرد یا گروه اجازه دستبرد و غارت بیت المال را ندارد و با کسانی که مرتکب این عمل شوند برخورد قانونی می‌کنند. ما امروز که جوزجان که فتح کردیم، کل چیزا، کل مهماتا، کل چیزا جابجا است. کسی دست داده نتونسته، کل چیزا جابجا است ان شاء الله. از روزایی که ولایت ما فتح کردیم الحمدلله غنیمت‌ها در جای خود ایستاده است. ما از غنیمت‌ها حفاظت می‌کنیم، هیچ کس دست زدن نمی‌تونه در غنیمت ان شاء الله. این گفته‌ها در حال ابراز می‌شود که نیروهای امارت اسلامی تلاش‌های خود را برای حفاظت از امکانات و تجهیزات نظامی در این ولایت افزایش دادند.